رفقا سلام، من آرش طالبی هستم. خوش آمدید به کانال یوتیوب بنده. امروز میخوایم راجع به یکی از مباحث طراحی قالب صحبت کنیم و اون مبحث هم اسمش اسلایدراست که وظیفه اسلایدرها خروجی کورهای جانبی کشویی یا سایت کورهایی هستن که روی قالب بسته میشن. بریم ببینیم که به چه صورت باید اینا رو طراحی کنیم. تو محیط سالید ورک شما وقتی که میاین کور و کویتی یک قطعه رو ایجاد میکنین و جانمایی اونها رو نسبت به هم قرار میدین، تو مرحله بعد شما میتونید تو قسمت مولد ورک 3 از قسمت اسلایدر برای کشوهایی که انتخاب کردین روی قطعتون، اینا همشون کشویی و حالا یا سایت کور یا کور جانبی قطعه هستن که میتونیم با قرار دادن این اسلایدرها روی این کشویی‌ها این قطعات از قالب خارج کنیم. یه توضیح کوتاه هم بدم راجع به کورهای جانبی اگر چند تا از دوستان نمیدونن که چی هستش. بعد از ایجاد کور و کویتی یک قطعه، اگر یک سری از سوراخ‌ها و حفره‌های روی قطعه در راستای باز و بست شدن کور و کویتی نباشن، برای اونها باید سایت کور یا کشویی ایجاد کنیم. الان این قسمت بالا به اسم کویتیه و قسمت پایین هم کوره. این دوتا فکی که روی قطعه قرار میگیره بالا و پایین راستای باز و بست شدنشونه و این قسمت کناری، این سوراخ کناری در این راستا نیست و ما باید برای ایجاد این قسمت از کشویی یا سایت کور یا حالا کور جانبی استفاده کنیم که تو مراحل بعد ما باید با استفاده از اسلایدرامون این قسمت هایی که ایجاد کردیم و از قالب خارج کنیم تا سوراخ و حفره ها ایجاد بشن. حالا بریم ببینیم که به چه صورت باید این کار انجام بدیم. شما بعد از انجام دادن مراحلی که بهتون گفتم وارد قسمت مولد ورک 3 تو محیط اسمبلی میشین. میایید روی قسمت اسلایدر راست کلیک میکنید، اد اسلایدر رو میزنید. توی اسلایدر لایبرری مدل‌های مختلفی از اسلایدرها رو قرار داده و شما هم میتونید خودتون مدلی که نیاز دارین رو دانلود کنید و توی این قسمت وارد کنید. این یکی از مدل‌هاست که حالا بر حسب میلیمتر، اینچ، PCS، OMNI و موردهای دیگه. برای مثال من میام PCS رو انتخاب میکنم. حالا میریم به قسمت پارامتر. از ما یک صفحه میخواد که اون صفحه ارتباط بین سایت کور یا کشوییمون با اسلایدره. الان بیایم روی یکی از قطعاتمون زوم کنیم. سطوحی که وجود داره برای سایت کور یه دونه این سطحی که من نشون میدم، یه سطح دوره و این سطحی که در راستای طولیه. شما باید در راستای خروج سایت کور اسلایدراتون رو قرار بدیم. برای مثال من اگه بیام این سطح بالا رو انتخاب کنم، میبینید که اسلایدرمون وارد قالب شده که اشتباهه. من اینو حذف کنم. این سطحی که در راستای طوله رو انتخاب کنم، میبینید که این اتفاق دوباره افتاد و داخل قالب اون قرار گرفت و اصلا برعکسه. این قسمت باید به سمت بیرون باشه. دوباره پاک میکنم. حالا میایم سطح درستی که هست که میشه این سطح رو انتخاب میکنیم و ببینید که اسلایدرمون در یک موقعیت درستی نسبت به قالبمون قرار گرفت. حالا موضوعی که هستش اینه که باید سایت کورتون تو این قسمت زرد رنگی که اینجا هستش و من الان کلیک کردم روش البته انتخاب شد، باید تو این قسمت قرار بگیره. تو قسمت اسلایدر پوزیشن شما میتونید در راستای X و Y پلیسمنت این اسلایدرتون رو انتخاب کنید یا حتی حرکت زاویه داشته باشه. ما الان در راستای X به اندازه 10 میلیمتر جابجاش کردیم، برای مثال در راستای وای به اندازه 20 میلیمتر جابجاش میکنیم. یک مقدار بالاتر رفت، ولی مدل مناسب قرارگیری این اسلایدر تو این قالب روی همون 0 و 0. من روی 0 و 0 قرار میدم و تغییر زاویه هم نیاز نداره. میبینید که در حال چرخشه. الان روی ببینیم که روی چه زاویه قرار گرفت. الان 9 درجه است، به قولی زاویه دار قرار گرفت. ما روی همون 0 قرارش میدیم. حالا باید روی تمامی سایت کورامون اسلایدر قرار بدیم. توی همون قسمت سلکت فیس میام این سطح رو انتخاب میکنم، قطعه رو میچرخونم، این سطح رو انتخاب میکنم و سطح آخر. و همونطور که میدونید قالبی که اول ویدیو بهتون نشون دادم و قالب این فن کیسه یک قالب مولتی کویته است و 2 صفحه هم بود. و قالب مولتی کویته به قالبای میگن که بیشتر از 2 قطعه برای ما ایجاد کنه و اون قطعاتی که ایجاد میشن یکسان باشن. الان ما 4 تا قطعه رو ایجاد کردیم که 4 تاش هم یک فن کیس رو برای ما ایجاد میکنه. مورد دیگه ای برای تغییرات وجود نداره. این قسمت هم شوشم هستش که یک شماتیک از اسلایدرمون نشون میده که ال کدوم قسمته و موارد دیگه. مورد دیگه ای وجود نداره و ما اوکی رو میزنیم و به این صورت ما تونستیم 4 تا اسلایدر برای قالبمون ایجاد کنیم. مرسی دوستان عزیز، ازتون درخواست میکنم این ویدیو رو لایک کنید و دکمه سابسکرایب هم بزنید و همچنین دکمه زنگوله رو هم انتخاب کنید تا هر وقت ویدیو جدید آپلود کردم از این موضوع باخبر بشید. ممنون از همراهتون، موفق باشید.